نقد داریم، به هر حال به آقای رئیسی به عملکرد غلطش نقد داریم، به وزراش نقد داریم، بعضی از این وزراش واقعا اینها فوق تخصص در نادانی دارن. خب وقتی به اینا نقد داریم میخوایم باید به اینا مثلا بگیم که آدمای خیلی خوبی هن. خب آدم خوب هم ممکنه بینشون باشه، یعنی آقای غضنفری یه حرفای عاقلانه ای زده، آدم وقتی میشنوه تعجب میکنه، میگه از دولت آقای رئیس نیست. اما بعضی هم هستن مثل اون آقای وزیری که خوشبختانه زود عذرش رو خواستن که با 1,000,000 تومان شغل میخواست ایجاد بکنه، بعد دروغ میگفت به راحتی و متاسفانه بعضا از بیت رهبری هم خرج میکرد. فاصله بین حاکمیت و حکومت رو، حاکمیت و مردم رو دارن افزایش میدن. هر چقدر این فاصله، من بارها گفتم فاصله بین حاکمیت و مردم افزایش پیدا بکنه، این حاکمیته که ضرر میکنه. اگر امروزی بخوایم بحث بکنیم، حالا همین جریان دانشجو، جریانات دانشجویی همیشه در صحنه بودن، در انتخابات بودن، اصلا کاتالیست های اصلی، کاتالیزور اصلی هر حرکتی جریان دانشجویی، جنبش دانشجویی بوده. چرا امروز جنبش دانشجویی ما سرخورده است؟ چرا موج مهاجرت؟ شما هر آدم تحصیل کرده ای رو میبینید، من به ضرس قاطع میتونم بگم 90% کسانی که تو دانشگاه هستن همه میخوان برن. چرا؟ این وزیر آموزش عالی ما شرم نمیکنه از اینکه اینقدر مهاجرت داره صورت میگیره؟ وزیر بهداشت ما شرم نمیکنه این همه پزشکان؟ من ده ها پزشک فوق تخصص از رفقای ما هستن، هر کدوم رو صحبت میکنیم یا دارن عمان میرن یا خارج از کشور دارن میرن. خب یه اتفاقی داره رخ میده، یه اشتباهی داره رخ میده. خب میگیم آقا بذارید ما اینا رو بگیم، وقت نمیدن، مجال نمیدن، بعدم یک گزارشات عجیب و غریب. آقا شما وقتی گزارش غلط، مشاوره غلط بدی، اون کسی که تصمیم گیر و تصمیم ساز هست، آیا بر اساس این گزارشات ممکن هست اشتباه بکنه یا نه؟ ما بشریم دیگه. آقای دکتر داوری، یه وقت من به یکی از مدیران و وزرای آقای احمدی نژاد گفتم این کاری که شما سر یارانه کردید یک خیانت بزرگ بود. آقای روحانی که پیروز شد، رفتم به آقای واعظی، به آقای نوبخت، به آقای جهانگیری، گفتم شجاعت داشته باشید این یارانه رو لغو کنید. همه جای دنیا پولهای کوچیک رو جمع میکنن، پول بزرگ میکنن، شرکتها، کارخانجات، مؤسسات رو راه اندازی میکنن. شما ماهیانه، من شاهد بودم، آقای نوبخت در به در هر ماه دنبال این بود که پول یارانه رو از یه جای تامین بکنن به مردم بدن، همین 45 تومن. یه خیانت بود. اما اگر فکر توسعه یافته بود، میومد میگه آقا یه اشتباه بزرگیه رخ داده، ما اشتباه کردیم، بیجا کردیم. اما الان شما بسیار از پروژه های عمرانی خوابیده. آیا دانشگاه ما اگر توسعه یافته باشن، اگر دانشجوی ما توسعه یافته باشه، همون نکته‌ای که شما اشاره فرمودید، آیا نسبت به این موضوع همین یارانه بررسی بکنن چه اتفاقی در رخ میده؟ سالیانه بالغ بر 50-60 هزار میلیارد پول باید جور کنن که یارانه 50-60 هزار میلیارد چند تا شهر تهران رو میتونه، به هر حال الان ممکنه بودجه شهرداری تهران همین میزان باشه، ولی خب میتونه شهر رو، یه کشور رو اداره بکنه. و به خاطر همین من یه وقتی اینم بگم، جزء خاطرات هست که این خاطرات بعضی وقتا دردناکه، مهمه این ثبت بشه. من دو تا پیشنهاد داشتم، یکیش این بود که آقا ما بیایم جوانان کشورهای اطراف ایران رو، من میدونید با جوانا خیلی ارتباط داشتم از سال 73-74 به این ور، خصوصا از 75 که وارد حزب کارگزاران شدم، تشکل‌های نهادهای جوانان رو من راه اندازی کردم. هر جوانی هم که تو هر حزبی هست به نوعی با من ارتباط داشته و ارتباط داره. به خاطر همین تو این وقایع 88 بعضی وقتا این دوستان میگفتن آقا ما هر جا رو سوک زدیم تو یه جای. من اومدم یه پیشنهاد دادم به این آقای ابتهی که اون وقت رئیس دفتر رئیس جمهور بود، باش رفتم گفتم آقا من میگم بیاین جوانان کشورهای همسایه رو، از هر کشوری 10 تا 15 تا این جوانانشون رو انتخاب کنیم، افغانستان، پاکستان، امارات، عربستان، عراق، اینا رو باشون ارتباط بگیریم، اینا یه حلقه بشه. بعد اینا توی فرایند آموزش میبینند، بعدها اونی که به قول معروف در امارات جوان بوده بعدا ممکنه وزیر بشه.
سمپات ایران در ایران میشه. نه اصلا سمپات، اینا یاد میگیرن که آقا یه روزی با هم گفتگو کردن، به جای ستیز و جدل آقای عبدالله ما حرف خوب زد، گفت ببین بیا خان جانی ول کن، الان همینا فردا یه چیزی درست میکنن، هم تو رو میگیرن هم ما رو. یه پیشنهاد دیگه هم اون وقت فکر کنم با آقای مهندس هدایت آقایی، باز جزو اعضای شورای مرکزی حزب کارگزاران بود، گفتیم بعضی از نهادهای بین المللی در بعضی از کشورها هستند که اینها از جریانات فکری مختلف ایجاد میشن، مثل کلوپ مدیران صنعتی در امریکا یا کلوپ مدیران اقتصادی در امریکا، یه چنین چیزی رو ما در ایران ایجاد بکنیم. من خدمت آقای جهانگیری رسیدم اون وقت، گفتم آقای جهانگیری یه چنین ایده‌ای ما داریم، ما بیاییم باشگاه مدیران رو ایجاد بکنیم، جریانات مختلف راست و چپ همه رو بیاریم تو اینجا، مبانی توسعه و توسعه یافتگی، مبانی مدیریت و اقتصاد، شبیه یه داووس ایرانی رو ایجاد بکنیم. ایشون گفت خیلی طرح خوبیه، اجازه بدید من با حضرت آقا مشورت بکنم. دیگه دولت تمام شد، ایشون هم احتمالاً مجال پیدا نکردن مشورت بکنن. دولت آقای روحانی اومد، من این طرحش رو نوشتم تحت عنوان بنیاد توسعه ایران، اسامیشون هم داشتیم، یعنی گفتیم هم از راست اصولگرا، از دولت‌های مختلف، آدم‌هایی که نگاهشون توسعه یافته است. آدم توسعه یافته یعنی این که متحجر نباشه، اهل تعامل، جزمندیش نباشه، اهل تعامل باشه، نگاه به آینده داشته باشه، به علم متخصص، به علم متخصص هم اهمیت قائل باشه. رفتم پیش آقای واعظ، خدمت آقای نوبخت، خدمت آقا، حتی با آقای نوبخت به اسامی هم رسیدیم، پیش آقای نهاوندیان خدمتشون رسیدیم، گفتم آقا بیایید این بنیاد رو الان از دولت یه بودجه بذارید، یه باشگاه، یک محلی رو ایجاد بکنید، همه جریانات سیاسی راست و چپ به جای اینکه تو روزنامه ها به هم فحش بدن، برن اونجا بشینن مبانی مدیریت و کشورداری و توسعه یافتگی رو یاد بگیرن. اون وقت حالا اگر رئیس دولت اصولگرا شد، لااقل آدمای باسواد از دل اینجا برن، اگر دولت اصلاح طلب شد، آدمای باسواد و دارای توسعه، نگرش توسعه یافته برن. اگر شما چنین مجالی رو دیدید، این رفقا هم، من نمیدونم واقعا چرا همراهی نکردن. چقدر ایده خوبی بود آقای دکتر. و این ایده امروز هم مکتوب از سندش، من ساعت‌ها با بعضی از افراد نشستیم این رو آماده کردیم. آقای داوری، بعضی وقتا من نمیدونم چرا از نگاه‌های نوگرایانه فرار می‌کنند. خدا رحمت کنه مرحوم کردان رو، اومد وزارت کشور، دوره خوبی هم بود، علی‌رغم همه اون مزایایی که برش ایجاد شد، کسی بود که وقتی که روزی که استیضاح شد از وزارت کشور داشت میرفت، من اصلاح طلب بودم، 10 دقیقه کارمندا بلند شدن براش کف می‌زدن. کردان اصولگرای استیضاح شده، این آقای کردان اومد تو، من از شورای مشاورین بودم در دولت احمدی نژاد قبل از 88، بعد 88 که دیگه خدا به داد ملت برسه، آقای کردان گفت ما میخوایم یه موضوعی به اسم نشاط ملی رو داشته باشیم. من اینو رفتم در شورای مشاورین ایدهش رو طراحی کردم، نشاط اجتماعی رو پردازش کردم. خیلی از پیشنهادات، یکی از پیشنهادات اون بود که نوزادی که از متولد میشه از بد و تولد یک حسابی براش باز بشه، که دولت احمدی نژاد اینو گرفت عمل کرد ولی به نام خودش. آقا البته اجرام نشد عمل. حالا بخشش اجرا شد، یه با یه مرحله اجرا شد. وقتی اگر این اتفاق رخ میداد، ما میتونستیم به خیلی از مؤلفه های توسعه یافتگی برسیم. عرضم رو خلاصه بکنم، ببینید مشکلی که ما داریم این هست که شناخت عمیقی از نه تحزب داریم، نه از حوزه عمومی شناخت داریم. حالا یه وقت اگر مجالی باشه من عرض میکنم که توسعه یافتگی و طبقه متوسط جدید و دولت تجددخواه چقدر میتونه در گسترش حتی همین جنبش دانشجوی توسعه یافته تاثیرگذار باشه. ما وقتی مؤلفه‌های توسعه یافتگی رو درک نمی‌کنیم، اون وقت همش رفتارهای پوپولیستی و توده‌وار انجام میدیم و حاصلش این میشه که به ظاهر ابتدا مردم رضایتمند میشن اما در باطن ضربه بزرگی میشن.